نمیدونم داره چه اتفاقی میافته. خدا کنه عمو جان از پسر خوشش نیاد. اگه خوشش بیاد چی میشه؟ این دیگه چجور امتحانیه؟ خواستگاری یه زن متأهل و منم اینجا نشستم و کاری نمی کنم. باید زنگ بزنم به سعید. باید ازش بپرسم چطور پیش رفت. سعید منتظر تلفنت بودم. بگو ببینم چطور پیش رفت. همه از پسر خوششون اومد. چی؟ همه خوششون اومد؟ نباید این اتفاق میافتاد. نه تنها ازش خوششون اومد، بلکه بهش جواب مثبتم دادن. جواب مثبت دادن؟ میخوان هفته آینده عروسی بگیرن. فردا میان که تاریخو مشخص کنن. وایستادی اینا رو برای من تعریف میکنی؟ چرا هیچ کاری نکردی؟ از اولا به خاطر سکوت تو کارمون به اینجا کشید. چقدر دیگه میخوای سکوت کنی؟ ببین سنم، من خیلی آشفتم، نمیدونم باید چی کار بکنم. اینا قراره بیان برای عقد کردن زن تاریخ تعیین کنن. تو هنوزم نمیدونی چی کار کنی؟ سعید خواهش میکنم همین الان یه کاری کن. بعدم با هم حرف میزنیم. خدای خودت کمکم کن. دیگه نمیتونم سکوت سعیدو تحمل کنم. امروز همه چیزو به مامان و بابا میگم. بهشون میگم که من زن سعیدم. وقتی بفهمن چی کار میکنن؟ نکنه از خونه بیرونم کنن. این قضیه که بالاخره یه روزی فاش میشه. بذار اون روز همین امروز باشه. خودم باید دست به کار بشم. خودم باید برای حق خودم بجنگم. ببین سعید، میدونم حالت خوب نیست. حالم افتضاحه. این مسئله کوچیکی نیست. سعی کن خودتو بذاری جای من. ببین